داشتم با یکی صحبت میکردم چند ساعت پیش، با یه آدمی که خیلی دوست داره این چیزهایی که من راجع بهش صحبت میکنم رو باور بکنه، ولی چون ذهن تحلیلگری داره همیشه اما و اگر و چرا میاره و من بارها و بارها به شما گفتم هر زمانی که توی این کارها اما و اگر آوردید، چرا و چطوری پرسیدید، خیلی خواستید راجبش کنجکاوی بکنید، این کنجکاوی مساوی نرسیدنه. و همونطور که داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم، خیلیاتونم میدونید که مغز ما خانوم ها در چند تا جبهه مختلف میتونه در آن واحد کار بکنه. هم میتونیم به نمیدونم بچه‌مون فکر بکنیم، هم غذایی که روی گازه، هم کاری که باید فردا توی شرکت انجام بدیم، هم قولی که به فلانی دادیم. در آن واحد به همه چی میتونیم فکر بکنیم. همینطور که این آدم داشت صحبت میکرد، من دنبال این بودم که یه راهی پیدا بکنم که بهش کمک بکنم، که قانعش بکنم. قانع کردنم هم برای اثبات خودم نبود، برای اینکه میخواستم بهش کمک بکنم که از سلطه ذهنش بیرون بیاد، نفس بکشه، اجازه بده که ذهنش آروم بشه. و یه دفعه یاد این تکنیک افتادم، یاد این چیزی افتادم که خودم همیشه انجامش میدادم هر زمانی که شک میکردم، فقط برای اینکه به خودم ثابت بکنم که این چیزا درست هست. چندین سال پیش و این تکنیک مال نوایل گادرد هست. خیلیاتون اسمش رو شنیدید، خیلیاتون راجبش میدونید، ولی ایشون پدر تمام چیزهایی هستن که ما راجبش صحبت میکنیم. میخوایم بگید فیزیک کوانتوم، میخوایم بگید ماورا الطبیعه، یا هر چیزی که بهش میگید، همه سرچشمش از آموزه های این فرد هست و ما فقط تکرار کننده ایم، چیزی رو کشف نکردیم. بریم ویدیو رو شروع بکنیم. تا حالا از خودتون پرسیدین که چرا بعضی از آدم ها خیلی راحت به اهدافشون میرسن در حالی که دیگران احساس میکنن که زندگیشون توی یک چرخه تکراری افتاده، هیچ چیزی عوض نمیشه، هیچ چیزی بهتر نمیشه. شاید خیلیاتون باورش نکنید، اما تمام رمز و رازی که پشت این اتفاقات هست در قدرت ذهن و تجسم خلاقه. و امروز میخوام شما رو با یکی از اون تکنیک های آشنا بکنم که نوایل گادرد راجبش صحبت کرده، اختراعش کرده و اسم این تکنیک نردبان هست. این آدم معتقد بود که درود بر رحمت خدا برش، برای اینکه هر چیزی که ما الان داریم همه از حرفهای گوهربار این آدم هست، که ذهن ناخودآگاه شما کلید خلق واقعیتتون هست و هر چیزی که بتونید توی ذهنتون به وضوح تجسمش بکنید رو توی دنیای واقعی تجربه میکنید. اسم تکنیک نردبان هست. چرا نردبان؟ چون که نردبان یک شیء ساده و قابل دسترسه که هممون باهاش آشناییم. هممون یک بار رو نردبان رفتیم، یه بار بهش دست زدیم، یه بار لمسش کردیم، پس میدونیم چی هست. برای این نوایل گادارد میاد از این شیء برای نشون دادن قدرت تجسم و تأثیرش بر واقعیت استفاده میکنه و این تصویرسازی و این تمرین مثل یک آزمایش علمیه که به شما کمک میکنه که قدرت ذهنتون رو درک بکنید هر وقت که شک کردید. چرا این تکنیک کار میکنه؟ چون وقتی شما یک چیزی رو به وضوح در ذهنتون تجسم بکنید، مغزتون نمیتونه بین تصویر ذهنی و واقعیت تفاوتی قائل بشه و این همون دلیلی هست که برای مثال وقتی خواب میبینید بدن شما به شدت واکنش نشون میده، انگار که اون خواب واقعی بوده. و با استفاده از این تکنیک نردبان شما ذهن ناخودآگاهتون رو برنامه ریزی میکنید تا به سمت تجربیات جدید هدایت بشه. پس این تکنیک به شما نشون میده که ذهنتون چقدر قدرتمنده و چطوری میتونه از این قدرت برای دستیابی به اهداف بزرگتر استفاده بکنه. پس باید چی کار بکنیم؟ قبل از اینکه شروع بکنید یک محیط آروم و راحت رو برای خودتون ایجاد بکنید. موبایلتون، حواس پرتی هایی که در اطرافتون دارید رو کنار بذارید و بهتره که این تمرین رو قبل از خواب انجام بدید، زمانی که ذهنتون در حالت آرامش هست و آماده ارتباط با ناخودآگاه. توی ذهنتون یک نردبون رو تجسم میکنید. لازم هم نیست که این نردبون خیلی خاص باشه یا عجیب باشه. میتونه یک نردبون ساده چوبی باشه، یک نردبون فلزی باشه، هر چیزی. نکته مهم این هستش که تصویرش رو خیلی واضح ببینید، انگار که واقعاً در مقابل شما همچین چیزی قرار داره. حالا
تصور میکنید که دستتون رو به سمت اولین پله نردبون دراز میکنید. انگشتانتون رو روی اون پله حس بکنید. آیا این نردبون سرده، گرمه، جنسش چطوریه؟ حس لمسش رو کاملا توی ذهنتون تصور بکنید. حالا تصور میکنید که یه پاتون رو روی اولین پله میذارید و به آرومی شروع به بالا رفتن میکنید. وزن بدنتون رو احساس بکنید و به صدا یا لرزشی که اون نردبون داره دقت بکنید. باید جزء به جزء دیدنش، لمس کردنش، حس کردنش، نزدیک شدن بهش، پاتون رو پله اول گذاشتن و بالا رفتن، حس سبکی، حسی که جاذبه زمین میخواد شما رو به پایین بکشه، همه اینا رو با دقت و درست حسابی باید تجسم بکنید. برای همین بهتون گفتم که قبل از خواب این کار رو انجام بدید و براش زمان بذارید. زمان بذارید که با تمام وجود حسش بکنید. داریم میریم که یه کار درست انجام بدیم. قرار نیست که یه کاری انجام بدیم که فقط انجام داده باشیمش. این تصویر رو بارها و بارها توی ذهنتون تکرار بکنید. هر بار جزئیات بیشتری بهش اضافه بکنید. مثلا تصور بکنید که چند تا پله رو بالا رفتید. حالا دستتون رو به یک نقطه بلندتر میتونید برسونید. بعد یه پله میتونید بیاین پایین. 2 تا پله برید بالا. باش بازی بکنید. بغل‌های نردبون رو بگیرید. روی پله دوم وایستید. این تمرین رو باید تا جایی ادامه بدید که حس کنید واقعاً در حال بالا رفتن از نردبون هستید. درست شد؟ حالا به بخش جالب میرسیم. به بخش مهم میرسیم. در طول روز به خودتون میگید آگاهانه که من از هیچ نردبونی بالا نمیرم. با اینکه شب دارید تصور میکنید که از نردبون بالا میرید. تو طول روز میگید من از هیچ نردبونی بالا نمیرم. این جمله‌ای که میگید ذهن ناخودآگاه شما رو به چالش میکشه. چرا این اتفاق میفته؟ چون اون چیزی که تجسم کردید دقیقاً با این عبارت در تضاده و این تضاد باعث میشه که ذهن ناخودآگاه شما به شدت روی تجسم نردبان تمرکز بکنه. شاید خیلیاتون گنگیدا نمیدونید که چی شد. اگه نمیدونید چی شد از اول ببینید. اگر این تمرین رو به درستی انجامش بدید معمولاً ظرف چند روزه که اتفاق عجیب میفته و اون اتفاق چیه؟ این هستش که شما در دنیای واقعیتون نردبونی رو میبینید یا مجبور میشید ازش بالا برید بدون اینکه برنامه‌ریزی خاصی براش داشته باشید. و این یعنی چی؟ یعنی قدرت ذهن ناخودآگاه شما. من توی زندگیم 5-6 بار این تمرین رو انجام دادم. بار اول فکر میکنم 16 سالم بود که این تکنیک رو شنیدم و همون موقع انجامش دادم از سر کنجکاوی. شاید به اندازه 3 روز تکرارش کردم و بعد رفتم بالای نردبون و وقتی که از نردبون رفتم بالا و پایین اومدم تازه فهمیدم چی شده و بقیه‌ش هم به صورت کاملا رندوم این بر اون بر نردبون دیدم. این تکنیک به شما ثابت میکنه که چقدر ذهن ناخودآگاهتون قویه. این همون قدرت ناخودآگاهی هست که شما رو به سمت تجربیاتی منطبق با تجسمتون هدایت میکنه. حالا شاید از خودتون بپرسید که من چطوری میتونم از این تکنیک برای اهداف بزرگتر زندگیم استفاده بکنم. کسی نمیخواد بالای نردبون بره. کسی نمیخواد نردبون ببینه. ما میخوایم خونه بخریم، ماشین بخریم، رابطه عاشقانه بهتری داشته باشیم، پولدار بشیم، سلامتی داشته باشیم. کسی دنبال نردبون نیست. پس شما میتونید هر چیزی رو به همین روش تجسم بکنید. مثلا اگر هدفتون یک شغل جدیده، خودتون رو توی دفتر کار جدیدتون تجسم بکنید. اگر رابطه عاشقانه میخواین، لحظه‌ای رو تجسم بکنید که دست شریک زندگیتون رو تو دستتون دارید. اگه میخواین به موفقیت مالی برسید، حس داشتن پول رو توی دستتون تصور بکنید. کلید موفقیت توی این تکنیک تکرار، وضوح تصویر ذهنی و ایمان کامل به نتیجه هست و ازتون میخوام
اگر این ویدیو رو دیدین فقط برای چند روز همین چیزی که گفتم رو تمرین بکنید. همتون دنبال این باشید که نردبونه رو تجسم بکنید، بالا برید توی ذهنتون قبل از اینکه بخوابید شبا و بعد ببینید که توی دنیای واقعیتون چند روز طول میکشه که به طور ناخواسته با یک نردبان مواجه بشید. من 2 ماه پیش این تکنیک رو به یک کس دیگه ای گفتم و خیلی برام جالب بود. وقتی که داشتم با این آدم صحبت می‌کردم، با تلفن داشتم صحبت می‌کردم و یه دفعه این به ذهنم رسید. جایی که من زندگی می‌کنم خیلی کم پیش میاد که شما نردبون ببینید. یعنی همون موقع که من داشتم این رو به این آدم میگفتم، با خودم داشتم همون لحظه فکر می‌کردم که من خیلی وقت اصلا نردبون ندیدم. این چیزی بود که از ذهنم گذشت. همزمان داشتم باهاش صحبت می‌کردم. شاید باورتون نشه، شبش رفتم زارا هوم و توی زارا هوم یه سری نردبون‌های چوبی هست. حالا اگه پیدا کنم رو تصویر میذارم ببینید. برای کنار اتاق یه چیز مینیمال خیلی قشنگیه. من وارد زارا هوم شدم، دیوار روبروم یک نردبون چوبی تکیه داده بودن. این تکنیک دیوانه‌وار کار میکنه و به شما میگه چقدر ذهنتون قوی هست. بهتون نشون میده تو چه لولی هستید. اگر شک کردید به قدرت ذهنتون یا خواستید بدونید که ذهنتون چقدر قدرتمنده، حتما این تکنیک رو انجام بدید. میگم این دوستمون سبب خیری شد که من این رو با شما به اشتراک بذارم. پس این یک تمرین ساده و مسخره نیست، این راهیه برای اینکه درک بکنید چقدر قدرت ذهنتون بالاه و تأثیرش روی واقعیت میتونه به اندازه یه بشکن فاصله داشته باشه. وقتی این تکنیک رو امتحان بکنید تغییرات کوچیک و معنادار توی زندگیتون میبینید که فقط به یک نقطه شروع نیاز داشتن. وقتی که قدرت تجسمتون رو باور بکنید هیچ هدفی براتون دور از دسترس نیست. این ویدیو رو با هر کسی که براتون ارزشمنده حتما به اشتراک بذارید و یادتون نره که لایکش بکنید.